نشست مونیخ که در 16 فوریه با حضور رضا پهلوی و 30 سازمان برگزار شد، 30 سازمان، حزب، گروه، انجمن. یادتونه همون نشستی که رضا پهلوی در اون خودش رو با مهاتما گاندی مقایسه کرد و دگر باره پدر شد. این فرد اسمش مهاتما گاندی بود که اتفاقا بهترین لقبی که بهش میدادن به عنوان پدر بهش میگفتن، گفتن باپو، گفتن یعنی پدر. جالب اینجاست که جنریشن زی ایران امروز وقتی به من پیامک میزنن، تکست میفرستن، با واژه پدر با من برخورد میکنن. بعد از این نشست یک بیانیه منتشر شد که در واقع از بدو تولد مرده بود. این بیانیه 12 ماده‌ای سرنوشتش چه شد و چرا و چگونه منتشر شد و از سوی مشتاقان مورد کم لطفی قرار گرفت. شادی امین هستم. در برنامه این هفته به دلیل علاقه بسیار زیادم به شرکت کنندگان در اون نشست و سرنوشت اون به این بیانیه میپردازم. در آغاز این بیانیه توضیح میدن که 16 فوریه است و جمع شدن در مونیخ و شاهزاده رضا پهلوی با 30 حزب و سازمان سیاسی دیدار داره و اگه یادتون باشه اونجا هم هی میگفتن نشست مشتاقان. منو یاد این عاشقان امام و عاشقان حسین جمع شده بودن در مونیخ که یک بیانیه 10 ماده‌ای رو که ایشون ارائه داده بود رو پیشنهاد کنن 2 بندم بهش اضافه بشه. حالا به اون 2 بندم میپردازیم که چی بود که اضافه شد. ولی این بیانیه بیچاره که این همه آدم به اصطلاح رفتن اونجا نشستن و تصویب شد هنوز امضا نداره. هنوز ما نمیدونیم اسم این سازمان ها کی بود که اینو امضا کردن. تکلیف فؤاد پاشایی که روز قبل در تظاهرات سلطنت طلبها ازشون کتک خورده بود چه شد؟ امضا کننده است؟ متاسفانه مثلا همین دیروز سعی کردن که توی تظاهرات یه مشکلی برای آقای پاشایی درست بکنن که چرا اصلا اومدی، چون جاوید شاه نگفتی، نمیدونم فلان اینا. مال حزب مشروطه است. تکلیف حجت کلاشی چی شد؟ چون اونجا نشسته بود خیلی داشت هرس میخورد. اونم امضا کرده. تکلیف راستی جبهه 7 آبان چی شد؟ چون اونجا گفتن ما باید بریم با رهبری صحبت کنیم. آیا اونا هم امضا کردن؟ نمیدونیم. برای کسی هم مثل که زیاد مهم نیست، چون هیچ کسی این سوالا رو به طور جدی پیگیرش نیست. اینم وضعیت ماست و اپوزیسیون درجه 1 خاندان ایران ساز. در بند 2 میگن ایران کشوری است یکپارچه و تجزیه ناپذیر. تجزیه ناپذیر یعنی چی؟ مثلا آلمان تجزیه پذیره؟ واقعا تجزیه ناپذیر چنین واژه هایی که اینا دارن وارد میکنن تا یک سیاستی رو پیش ببرن. پشت تجزیه ناپذیر میگه چی؟ میگه حفظ تمامیت ارضی و یگانگی ملت ایران پایه فهم مشترک و شرط نخست و غیر قابل مذاکره هر گونه همکاری سیاسی برای نجات ایرانه. گرفتین؟ یعنی یک فرمانده سپاه، یک کسی که در خیابان شلیک میکنه به معترضین چون معتقد به حفظ تمامیت ارضی و یک پارچگی ایرانه. میدونیم دیگه جمهوری اسلامی خیلی اتفاقا خودشو مدافع خاک میدونه، خیلی ضد تجزیه طلبی میدونه. اصلا واژه تجزیه طلبی رو اونا آوردن انداختن برای سرکوب نیروهای فدرالیست یا استقلال طلب یا هر صدای مخالفی در مناطقی مثل بلوچستان، خوزستان و کردستان و غیره، هر جای غیر فارسی.
پس یک فرمانده سپاه، یک شلیک کننده به مخالفین در خیابان‌های ایران به این آقایون نزدیکتره برای همکاری تا یک بلوچ یا کردی که ممکنه فدرالیست باشه، ممکنه اصلا خواهان جدایی سرزمینش باشه، ممکنه هم از هیچ کدوم از اینا نیست، فقط دلش میخواد به زبون خودش حرف بزنه، درس بخونه و با لباس خودش به رسمیت شناخته بشه، شناسنامه داشته باشه. اینا چجوریه؟ اینا قابل مذاکره نیستن؟ تجزیه طلبن؟ بعد مذاکره نمی‌کنین باشون چیکار میکنین؟ اینا رو دارین در سال 1403 میگین. چنین وقاحتی، اعلام جنگ علیه ملت خودی. شما میهن پرستین و این میهنتون هم فقط شما شهروندشین. در بند 3 میگن ما باورمند و متحد به برقراری حکومت قانون در ایران بر پایه دموکراسی سکولار هستیم که حقوق بنیادین بشر را برای همه شهروندان ایران تأمین و تضمین کنند. عالیه. قطعی شد که اینا به حقوق بشر پایبندن. این جریان ثابتی چی بود؟ پرویز ثابتی 3 نفر از کسایی که ادعا میکنن در زمان شاه شکنجه شدن توسط پرویز ثابتی ازش شکایت کردن بعد از 46 سال در آمریکا. بعد اینایی که قراره که متحد بشن از حق تک تک شهروندای ایران دفاع کنن از حقوق بشرشون، آیا حق رهایی از شکنجه و آزار این حقم قائلید براشون؟ سوال زیاده، 12 ماده و 1200 سوال. در بند 6 میگه تازه متحد میشویم که حقیقت یابی در خصوص همه جنایات رژیم و رسیدگی به پرونده ناقضان حقوق بشر و مرتکبان جنایات علیه بشریت را نیز در یک فرایند شفاف عدالت انتقالی به سرانجام برسانیم. فهمیدین شما؟ باور کردین؟ خب بیایم با هم چک کنیم. حقیقت یابیه ولتاژ به شما نشون میده که این بند در عمل چگونه همین امروز محک خورده. اول گفتن که ما حقوق بنیادین بشر رو برای همه تأمین میکنیم، به عدالت انتقالی هم باور داریم. اما وقتی نوبت شکایت 3 تن از قربانیان شکنجه زمان شاه مطرح میشه، شروع میکنن حمله کردن، شروع میکنن دفاع از شکنجه کردن و رضا پهلوی سکوت میکنه. یعنی که ساواک حرفش و منطقش و دیدش درست بود، تاریخ این رو اثبات کرد. متوجهین؟ وانگهی جناب پرویزخان ثابتی که از دید من و از دید میلیون ها ایرانی قهرمان ملی هستن، ایشون نه هیچ وقت خودشون بازجو بودن، ایشون در سطح تاپ ساواک بودن، در مورد تصمیم گیری ها، استراتژی ها، راهکارها. ایشون کسی نبودن که بخوام برن دنبال چه می‌دونم تعقیب و گریز 2 تا تروریست مجاهد و فدایی که می‌خواستن بمب بزنن یا ترور کنن، یا که بیان اینا رو بگیرن شکنجه کنن و فلان این حرفا. چون اصلا در سطح اون برنامه نبودن. خیلی صدها نفر افراد پایین‌تر بودن که اون کارا رو می‌کردن. چرا سکوت میکنه؟ مگه این همه نگفتن اینا برای خراب کردن آقا رضاست؟ از عالی جناب دفاع کردن ولی گفتن پرویز ثابتی بهانه است، رضا پهلوی نشانه است. چرا رضا پهلوی موضع نگرفت و بیاد بگه ای دوستان عزیز، امیرحسین جان، سعید قاسمیان، علیرضا کیانی، دولت من، ما قراره از عدالت انتقالی دفاع بکنیم، پس
حق شکایت رو برای تمام شهروندان قائلیم. روند عدالت انتقالیمون هم خیلی شفافه. خب دادگاه اینجا مگه غیر شفافه؟ مگه قرار دادگاه چیزی رو از شما پنهان بکنه؟ یا مثلا رفاقتی داره با اون ستا با شما بعد با عالی جناب؟ چقدر سعی کردین شکایت اینا رو بی اعتبار بکنین؟ حتی در قانون خود جمهوری اسلامی حق ارائه شکایت برای همه شهروندان حفظ شده. این که خب مردم میترسن برن از عده خاصی شکایت بکنن و تهدید میشن یا هر اتفاقی میفته یه بحث دیگه است. ولی آقایون هنوز به قدرت نرسیده، حتی این بند مثل که میخوان تو قانونشون هم نیارن. بند 6 شما یک اشکال کوچک دیگر هم داره. هیچ صحبت از مجازات و محاکمه نیست. رسیدگی به پرونده ناقضان حقوق بشر. من نمیدونم این رسیدگی و حقیقت یابی در خصوص همه جنایات رژیم که قراره در یک عدالت انقلابی در یک روند شفاف صورت بگیره آیا شامل محاکمه و مجازات این افرادم هست؟ این سوال در خود متنه، در عدم شفافیت متنتونه. به این سوال قطعاً کسانی که در جمهوری اسلامی طعم سرکوب و تبعیض و جرم‌انگاری رو حس کردن و چشیدن شما رو در مقابل این سوال قرار خواهند داد که آیا شما واقعاً مخالف شکنجه هستین؟ آیا شما هر گونه شکنجه ای رو برای هر کسی ممنوع میکنید؟ آیا شما هر کسی از این امر تعدی بکنه مجازاتش میکنید؟ آیا حق قائلید که کسی از کسانی که ریزش میکنند و به شما میپیوندند در آینده در حاکمیت زیر نظر شما از یاران تازه‌تون شکایت بکنه و بگه زمانی که هنوز با جمهوری اسلامی بودن اینا این کار رو با من کردن، اعلی حضرت درست اومدن با شما ولی این کار رو با من کردن، به اینا چی پاسخ میدین؟ پاسختون در مورد شاکیان عالی جنابتون پاسخ شایسته و حقوق بشری نبود. حق داریم به شما عمیقاً شک بکنیم. در بند 8 در مورد اقتصاد حرف میزنن و میگن ما به بازسازی اقتصاد کشور در چارچوب یک اقتصاد بازار بنیان که فرصت‌های لازم را برای همه ایرانیان فراهم کند باور داریم. اوکی. ما شک نداشتیم که شما طرفدار اقتصاد بازار، اونم به وحشیانه ترین نوعش هستید. اقتصاد بازار بنیان رو براتون من ترجمه میکنم. یعنی دست سرمایه رو باز میذاریم. یعنی سرمایه‌دار رو در تصویب قوانین مربوط به قوانین کار باز میذاریم تا منافعش تامین بشه. خیلی ساده است. بازار بنیان یعنی این، شیکش نکنین. هیچ حرفی از ریشه کن کردن فقر، هیچ حرفی از تأمین خدمات اجتماعی و بیمه ها و غیره نیست. نگید به چیزای ریز اشاره نکردن، خیلی جاها وارد جزئیات هم شدن. روشن کردن که اقتصادی که قرار سیستمشون رو شکل بگیره چیه. همینه که الان هست، یا تفاوت جدی نداره به لحاظ سیستم اقتصادی، با این تفاوت که رئیس رؤسا ممکنه شکل و شمایل تازه‌ای پیدا کنن، بعضیشون از آمریکا وارد شده باشن یا جای دیگه. تفاوت‌های اینجوری قطعاً خواهیم دید. آیا تفاوتیه که مردم دارن سرش مبارزه میکنن؟ اینا واقعاً با این مسائل بیگانه‌ان، از جای دیگه‌ای دارن به جهان نگاه میکنن. بند 9 هم یه نگاه کوچولی بندازیم و بگذریم ازش. تو بند 9 میگه ما متحد میشیم که از همه حقوق و آزادی‌های بنیادین شهروندان ایران دفاع کنیم.
متحد میشویم که از این آزادی ها دفاع کنیم. هنو نگفتن این آزادی ها رو تأمین کنیم ها. یعنی حتی اینقدر وقاحت زیاده و انقدر روی رنج مردم اینا سرمایه گذاری کردن، گفتن 46 سال اینا انقدر سوختن که به بابای من که هیچ، به بابا بزرگم هم راضی شدن. احتمالا ما هم هر چی بنویسیم مردم زیرش امضا میزنن. خطای محاسبه داری آقای رضا پهلوی و تمام اطرافیان و مشاورینت. شما حتی به مهمترین مطالبه مردم که موضوع آزادی سیاسی، آزادی تشکل و برابری و عدالت جنسیتیه، باور ندارین حتی در نوشته‌تون نتونستین پنهان کنین این عدم اعتقاد و باورتون رو به این مطالبات. اینا متحد میشن که از این موضوعات دفاع کنن در دولت آینده. دولت انا، ولی مثل همین الان که ما از آزادی بیان دفاع میکنیم اونا هم دفاع خواهند کرد. در ادامه میگه ولی و در رفع تبعیض‌های مذهبی، جنسیتی و جنسی با همه توان خیش بکوشیم. اگه نشدم نشد، ما کوششمون رو کردیم، ما سعیمون رو کردیم، نشد. چرا انگشت میذارم روی این فعلا؟ این فعلا بعداً استدلال سیاسی و دفاع از خود داره برای دولت. شما نمیتونین یقه کسی رو که بهتون میگه ما متحد میشویم دفاع کنیم، یقهشو بگیری بگی هی آزادی من سلب شده، تشکل منو ریختن با چماق زدن. میگه ما از آزادی بیان دفاع میکنیم، از آزادی تشکل دفاع میکنیم، تلاشمون هم داریم میکنیم که برای همه تأمین کنیم. نمیشه، هرج و مرجه. خب چیکار کنیم؟ جلوی همه رو نمیشه گرفت و یعنی شما هنوز استنادی نداری که بگی شما به ما قول داده بودین که اینو اجرا کنین، شما قول داده بودین که انرژی دولت صرف این قضیه بشه، شما قول داده بودین فرقی بکنید با جمهوری اسلامی. بهتون بهانه هرج و مرج رو میارن، بهانه جنگ رو میارن، خطر خارجی رو میارن، تجزیه ایران رو میارن. اینجاست که واژه ها مهم میشن. بند 11 اون بندیه که خیلی همه اومده بودن نشسته بودن مونیخ، همه 30 تا سازمان و حزب و گروه و سازمان جمعیت و انجمن و اتحادیه و شبکه و همه چی بودن، همشون البته یه ایران نوین و یه رستاخیزی یه جایشون داشتن. اینا همه جمع شده بودن که چیکار کنن؟ 2 بند رو به این بیانیه اضافه کنن. یکی از این بندها بند 11 است که میگه دقت کنین: بر پایه خواست گسترده مردم ایران که در سالهای اخیر در شعارها و پیام‌های آنها جلوه‌گر شده است، ما شاهزاده رضا پهلوی را رهبر انقلاب ملی و دوران گذار تا زمان شکل‌گیری نخستین مجلس و غیره و غیره و غیره. اینا هم حرفا که آخر صندوق رای میزنه، اول آقا رضا رو میاریم بعد ان شاءالله گربه است. درست اتفاقی که سال 57 هم افتاد. اینجا میگن که بر پایه خواست گسترده مردم ایران که در شعارها و یعنی واقعا مردم اومدن گفتن رضا پهلوی رهبر دوره گذار و ملی ما، انقلاب ملی ما. خودشون در جهت پروپاگاندایی که گفتیم همیشه دارن و میکنن، یک دروغ رو میگن، بر پایه اون دروغ بقیه ادعاهاشون رو مطرح میکنن. حرف تو دهن مردم ایران گذاشتن، حالا دارن بر پایه اون حرفی که مردم ایران نزدن اینا سیاست تعیین میکنن، رهبر انتخاب میکنن. و بند 12 پرچم سرنگ شیر و خورشیده که اضافه شده به این بیانیه که ریشه در تاریخ درازاهنگ. این چی بود؟ درازاهنگ، تاریخ درازاهنگ یعنی مثلا تاریخ طولانی. درست گفتم؟ فکر کنم درست گفتم. پرچم سرنگ شیر و این واژه‌های اینا به هر شکل باید یه
رنگ و لعابی به این متن بیخاصیت بده دیگه. ما پرچم سرنگ شیر و خورشید نشان ایران را که ریشه در تاریخ درازآهنگ و به هم پیوسته دولت و ملت ایران دارد، نماد وحدت ملی و پرچم مبارزات گسترده ملت ایران می‌دانیم و مبارزه خود را دوشادوش هم زیر این پرچم ادامه خواهیم داد. اینا اصلا تو این اتفاقا همین سالهای اخیر جوری راجع به این پرچم حرف زدن که آدم میبینتش فکر میکنه خواستم یه چیزی بگم ولی بذاریم بگم. فکر میکنه که ببین شاید قبلا به تو حتی علاقه هم داشتم، ولی این واقعا فاشیستایی که تو رو حمل میکنن تو رو هم ترسناک میکنن. باید دسته دسته میله های پرچم شیر و خورشید جوری بهشون فرو کرد که از حلقشون بزنه بیرون. چیا نشستید محکوم میکنه؟ برای همینه که شما حق دارید با هر پرچمی هر جا میخواید برید، هر جوری میخواید مبارزه کنید، ولی بدونید که این نوع دفاع شما از پرچم که اون رو مهمتر از جان و کرامت انسان ها میدونین، شمایی که پرچم رو، حفظ پرچم رو مهمتر از جان مردم میدونین و حاضرید کسانی رو به خاطر عدم اعتقادشون به اون پرچم مورد خشونت قرار بدید، یقین داشته باشید که با 1 بند، 10 بند، 100 بند دیگه نمیتونید اعتماد این جامعه رو به سمبل هاتون جلب بکنید. این سمبل ها در تجربه تاریخی ما فقط مظهر خشونت بودن. میدونم خوشتون نمیاد. این سند وقاحت، سند دیکتاتورمنشی، سند بی تعهدی و بی اعتقادی به اتفاقاً اصول بنیادین حقوق بشره. از اونها گذشته بی اعتقاد به دموکراسی، مشارکت مردم و رأی مردم در تمام مراحل. این سند رو با دقت بخونین. میدونم جایی منتشر نشده، میدونم خودشونم بازنشرش نکردن، پیداش کنین یه جایی رو بخونین، چون قرار مبانی قانون اساسی آینده دولت مردان خاندان ایران ساز باشه. بیانیه 12 ماده‌ای سرنوشتش به همین سادگی بود. از بند مفادش وقتی راجع به مردم ایران حرف میزنه، وقتی راجع به تجزیه حرف میزنه، وقتی راجع به عدالت به اصطلاح عدالت انتقالیشون حرف میزنه، همه این متن بوی باروت میدهد. مرسی از اینکه تا این لحظه با من بودین. میدونم که بعضی برنامه‌های ولتاژ یکم تلختره، یکم شاید سخت‌تر شنیدنش. مرسی که با من بودین. ولتاژ رو به دوستان و آشنایانتون، گروه‌های خانوادگی معرفی کنین. مهمتر از همه سابسکرایب کنین و ولتاژ رو دوست داشته باشین.